دوستا و قوای گل سلام. دیگه پیشنه ویدیو کافی دوردراز شده، به خاطر ما میخواستم درباره ای آی بود. اور کسته ما میخوایم چینج کنم در یک این تاپیک رکسته چرا که کم فلسفیانه والا تاپیک و دوستا که فلسفانه والا سوالا خوش نداره میتونه ویدیو کسته تو غو نکنه. دیگه این دوست کسته این یک چند فلسفیکال کوشن است که بنیاد ای آی است که ما اینترستید هستم. دیگه ما هم خاطر میخوایم کسته ایره ما د پیش کنم برای شما کسته، لیکن ما میخوایم این ایده کسته اکسپند کنم در بنیاد ازی امکان ازی ما در گفته نمیتونم. ما فعلا خبر نیم چرا که ما مایند جور نکردم، زندگی تو خبر نی چه که آدم را کدام طرف کسته مبره، چرا که مصروفیات زیاده، کار زیاده، پروژکت کسته زیاده و کارهایی که ما برایش منم کافی زیاده. دیگه میتونم ما دیسترکشن کن فی الحال مطلب ما ذهن رو جور کردم میتونه در بنیاد ازی کسته مو یو کتاب جور کنی یا مثلا یو چیز دیگر هم کسته کنی، مثلا می ایده کسته اکسپند کنی. دیگه ما مو ایده خور کسته ما برایشم کسته پیش منم. دیگه ای تعلق د ای آی کسته موضوعی از این ویدیو کسته که ما گفتم فلسفیانه او کسته فلسفه مرگ یا فلسفه زندگی و آرتفیشل اینتلیجنس است. خب دیگه خو این حال مثلا منیزی کسته چیز گپ است. اول کسته ما میخوایم مرگ را کسته دیفاین کنم دیگه تاکه بریز مو کسته آسان شونه. دیگه مرگ بیسیکلی ترسته که ذهن انسان نمومره، مایند انسان که جور میشه. مثلا مایند انسان کسته چیز است امو تجرباتی که انسان جمع منه دمانی زندگی کسته و تصورات و فکرایی که مطلب تو کسته جون یک شخصیت که جون یک تیوری اف مایند نه دیگه. مطلب تو یک تیوری اف مایند انسان کسته د 8 سالگی جور میشه. مطلب تو از 8 ساله که پیش کسته اولاتای ریزه کسته تیوری اف مایند نداره. ما یک علیده موضوع است اور ما کسته میخوایم دمانی یک علیده ویدیو کسته دوباره اس کسته جور کنم دوباره تیوری اف مایند کسته چطور دیولپ میشه. لیکن فی الحال ما خالی میخوایم اشاره کنم چرا که نمیخوام از ملی تاپیک دور شم. اولاتای ریزه تا که تا 7 سالگی کسته اونا تصور مایند کسته نداره. از 7 سالگی بعد کسته و کسته تصور مایند کسته بریزو کسته جور میشه، تصور ذهن کسته بریز جور میشه. خاطر اون سلف پرسپشن کسته از بعد کسته بریز نه کسته دیولپ میشه. به هر حال هر چقدر که تو عمر تو زیاده مطلب تیوری اف مایند تو کسته اکسپند میشه، جور شده مور جور میشه. در بنیاد موضوع کسته تو شخصیت تو پرسنالیتی کسته جور میشه. دیگه ای تاوت امر کسته تا که مطلب سیلز دماغ انسان که دمانیش کسته که نیورانز داره سیلز کسته ما گفت کنکشن شده اینج مو باید دو چیز کسته دمانیش فرق کنه. چرا که انسان که پیدا میشه تقریبا کسته دماغش کسته من نیورال ارچ قصد که سیلز که بودم مو امو قسم ممنه. مطلب بعضی سی ریزه سی برین است که مطلب سیلز و استیل جونه، لیکن منی دماغ انسان که سیلز که است مطلب نیورانز که مرکب میزنی او صلاحیت دیواید دور نداره، صلاحیت تقسیم شدور نداره. مثلا دیگه جای جان نداره. مثلا اسکینه وش نه عرض که تو غسل منی تو میلیونز اف سیلز خور کسته تو شیرد منی مطلب از منی جان تو برو بدر منی دیگه نو سیلز کسته گرو کدام وره. مثلا موی را کسته مثلا ما تو چه شیف کدام نال کسته دوباره برو صبح که ما شیف نه تو شاو کسته آپس موی کسته درو برو بدر سیل دیویژن د ریشه چیز کسته خود موی خو زنده نه ریشهش کسته دیواید دیواید شده کسته رای دیگه جان انسان کسته صلاحیت داره که مثلا سیل دیواید میشه نو سیل کسته منی چونه، لیکن نر دماغ انسان کسته نداره. اما که تو قدم زو پیدا میشی اون مخص هی کسته ممنه. لیکن اوچ کار لیکن عمری سیلی که نیورانز که آدم داره دماغ انسان که سیلز که داره او کسته فرق شد باقی چیزی که دیگه سیلز ها کسته عمرش کوتاه دیواید میشه ممرن تقسیم نو سیل جور میشه کونه سیل ها کسته ممرن. همطور که ما مثال سکین را کسته تو دادم که متوارد فکر مو غسل نی میلیونز اف سیلز کسته مرده از جان کسته برو بدن نو سیلز کسته بریز کسته گروم نه در جایش کسته تو عمر ازو کسته بسیار چند روز وری کسته است. لیکن دماغ انسان که سیلز کسته یعنی نیورانز او کسته عمرش میتونه از 100 سال هم کسته زیاد عمر کسته کنه. لیکن منیزو چیکار میشه که کچرایش که جمع میشه مطلب اضافی چیزا که منی برین است از دسته اونا منی سیل انسان کسته جمع میشه ده یک وقت کسته ده یک ایج که میرسه مطلب دماغ برینز کسته دسته سیلز کسته مردو کسته شروع میشه. اونو آغازی فراموشی است که مثلا در آخری عمر شنده شما دیمنشیا مختلف ذهن نجوره که دسته مموریای مرد مازیات رفتور میشه. ده یک استیج میرسه که
روزانه ولا کارهای خلانه من اولاتای خود بعض اوقات کسته حتی کسته نمیشناسه مثلا یه چیز است که ما پیش چیم خوب پرکتیکلی بشم چرا که من هیلت فیلد هستم پیش چیم خوبش منم کسی که مردم است که اولاد خور نمیشناسه مردم خبر نه که کدام روز در کجا هستن دیگه مثلا حتی که چند منت پیش که باشه الله کسته زیاد چی کسته مردم کسته او چیکار نکی لیکن تو کو دیگه چرا در او چیزام چه که مموریا کسته ذخیره منی زو نورال کانکشنز کسته میشه مطلب اکسپریانس که تو منی تجرباتی که منی نو چیزا که یاد میگیرم منی نیورانس دارم شو منی کانکشن هایش کسته د بنیاد زو کسته اجوم اکثر مردم بیسیک بیولوژی زیر کسته تو خبر هستن لیکن ای کسته بیولوژیکل چیز هستن دیگه انسان ها کسته چیکار کرده که اونا کسته مطلب شما خبرن که لایف دبلی زمین کسته بنیاد دبلی کاربن هستن دیگه یک مطلب اگر اکثر دوستایی که بیسیک کیمستری خانده خبره تمام که ارگانیک کیمستری مطلب کیمستری کاربن هی بیسیکلی هست لیکن در مقابلی که میموری ازمو که مطلب دبلی کاربن بیسد است استن کسه بنیاد کسه دبلی سیل ازمو کسه تمام کیمستریش در بنیاد کاربن در مقابل ازو انسانان میموری که درو که مودرو جرمونی و کسه دبلی سیلیکان است دیگه شما تمام شم خبر هستین کسته مطلب اینال ما درو ویدیو که درو بریش مو کسته ریکارد من تو خنال میموری مطلب گبار که مابستم دبلی میموری ازی کیمرا کستم ذخیره میشه دیگه ما درو چیکار که مایند خور کسته درو دانلود دیگه لیکن چیکار ما پوره اکسپریانس خونه مونم لیکن ما یک ریزه پورشن شد کسته درو ما کسته بریزی سیلیکان بیسد کسته درو چیکار نم کسته دانلود نم دیگه همزو خاطر تصوری مرگ همزو زمان که مطلب کیمره ایجاد شد همزو زمان که مثلا مو تنسته که مطلب سیلیکان بیسد میموریز کسته که مو جور کنی تصوری مرگ کسته کم شیک شد مطلب ازی پیش مردم هم گوتی یار انسان که مرد مطلب چرا که تو میموری تو قط مور شخصیت تو قط مور دیگر چه قصد که تو مطلب جور کرده دی تو خو مایند تو رفت دیگه قط مور دیگه انسان که مطلب جسم شی مورد مایند شی قط یک جای کست مورد دیگه لیکن یالی لکای دا یک حد را که مطلب تو میتونم مثلا در صورت کتاب کست تو مملی لیکن این تو لایف ریکارد این مثلا ما ویدیو ریکاردم که تو آواز تو مشه خود تو شخصیت تو مطلب پورا باڈی از مخ نمیشه نه پورا اکسپریانس نمیشه لیکن بازم تا یک کلان حد را کست مطلب تو ریکارد منی مطلب یک حصه مایند خور کست مدرو محفوظ منی مطلب دانلود منی دولی چیز کست دولی سیلیکان بیسد کست دیگه اما تر ما مطلب پیشنه ویدیو که ما در کدوم اینال ای آی خوبیش اینی است که چیکار نکی نه صرف کست چیزانه مطلب اینال مطلب ما چند منیت که ما گفتیم اوگا پورا فیس از مرکز پورا باڈی از مرکز چیکار نو کست میدن ازو بعد ما که بوم رم مطلب فیزیکلی باڈی مو که بوم رم او کست د جایز مو کست میدن امیر ادامه بده مایند کست کنتینیو کست بیلا و دیگه گفتم مثلا چت جی پی تی کست یک خاصیت چی است که جنریت میکنه او کست شکل از مور کست گرفته آواز از مور کست گرفته د بنیاد انزی که مطلب ما سوچ از مره پرفرنسز از مره چیزی از مره کست گرفته او کست میدن مور جاری بله پس اگر مثلا مایند از منی اینترنت بوم نه یا فرض مثال دبلی سیلیکان بیس مو بیت انسان درو تنسته مو که ترانسفر کنی پس فلسفه مرگ کس کتا کوشن بلیش میشه اوی میشه که مرگ بعد از زندگی کسته دبلی اینمزی زمین کسته این منچی کسته چیزا میشه اویلیبل کسته میشه یعنی مطلب بیسیکلی فیزیکلی جسمانی خما ممرم لیکن دماغ و کسته اینچ کسته ممنه اینی کسته یک فلسفه مرگ است که مطلب ممگه مرگ بعد از زندگی وجود داره یا نداره مو کسته درو پرکتیکلی ولی زمین کسته درو شکل شیر کسته میدی دیگه فلسفیانه ما از خاطر جو گفتم که فلسفیانه است چرا که مطلب مو که تازه که مطلب می بیسا که شروع شد مطلب نوجوان آدم که تازه منی چیزا اینترستد میگیری مطلب یک طریقه که مستست پرسان مطلب گاینا فلسفیانه سوال است منی مردم که یار نی دیست مانیم توی تنم که نی دیست مایم خو تو میگی دیست از ما تو نمیگی چی مایم تو میگی چی ما از ما ای بینی تو نمیگی بینی مایم تو میگی بینی از ما تو مثلا ما گویی فون از ما منم گویی فون مایم گویی فون از ما مثلا نی باتری ازی چیز است اینترنت است ما گویی باتری از ما منم گویی نی باتری مایم تو مثلا اینیم ما گویی اونرشیپ ازی از ما یعنی ما نیم یا اونرشیپ مازیر دارم یا اونرشیپ ازی کیمرا ما دارم پس همون تر ما گویی کالا از ما
وفي وی کالا ما بزمو ترکیبان وی کالا از ما تو ما اونرشیپ رنج درو ذکر شرمونم ام تر مگمی دیست از ما تو ما نم وی دیست ما خدا نخواسته که نالسن دیست منتشنو دا هم شنی مرد ما دیستش منتشنو خود دیستخ دفن ندی ختم هم تر تو میخ کٹنی تو میخ سیل رسته لیکن بیسیکلی کسته تو چکار بزم خاطر کسته او چیز رو که ما اصل ما هستم یا مثلا اصل شما هستین او کسته مایند شما هستن پس اگر ما مایند خوربیتن بله سیلیکان بیری پس ما نمورده دیگه تو پس اگر ای آی بیت نمور کنتینیوس کنه نمور جاری بیله پس مو نمورده دیگه تو مثلا نال کسته دیگه اینی مطلب اینی که تصوری مرگ کسته یعنی هیچ کسته سوالیه کسته نشان برایش مونه که مثلا جسم اسمو که بوره دیگه هم تک مثلا اگر خدا نخواستن هم تک تو ناخون کنی فرم سال خدا نخواست دست کاتشن فرم سال پایت کاتشن still life است پیش موره دیگه مطلب تا که دماغ تو نمورده مطلب زندگی انسان هسته لیکن من یه کسی دو چیز کسی درو چینج میشه همونطور که ما گفتم یه خو میموری رو متنسته کسی چینج کنه که بله سیلیکان بیست کسی میموری بیری بدنال ای آی ماده که بیست رسو میموری میتنه مایند از مور کسته مایند مثلا نال مثلا اگر تو یک ویدیو تو ریکارد نی اونجا ممکنه فرض مثال یک آدم کتاب که لیکه کده کتاب ها گرو نمونه نه لیکن مایند از مو اینی است که مایند از مو بنیاد اکسپریانس ها گرو نه د بنیاد انتراکشن گرو نه یعنی فرق است دیگه ای آی کسته اینی نو چیزا رو کسته ورده کی کسته د بنیاد انتراکشن کسته گرو میتن مثلا مایند از مور پرفرنسز از مور شخصیت مو آواز مو تمام چیز مور کسته تو که اونجا باشه د بنیاد از کی مطلب قد دیگه نو انفارمیشن که انتراکت مونه د بنیاد سو فرض مثال تو د بنیاد زو کسته نو ویدیو کسته جوړه فرض مثال ما یک یوټیوب چینل دارم او مثلا ای آی ما مثلا ما مردم ای آی ما د بنیاد یوټیوب چینل از مرکز ته جاری میله ام سیم کانسپت سیم انترست سیم ایدیا سیم تصورات که ما داشتیم د بنیاد زو نو اکسپریانس که ما نو تحلیلای خورمونه نو چیزای خورمونه پس تو کو مطلب سروایول از مو کسته منده دیگه مایند از مو کسته تقریبا اینج کسته جاری منده اینی پاور ای آی است که جنراتیو چیزه کسته داره دیگه خب یک اینی کسته کانسپت است دیگه اینه مثلا یک کانسپتی دیگه هم است د منیزی کسته مطلب فلسفیانه والا کسته ما گفتم تابالی که موت نیسته که مطلب میموری جور کنی هم تم چیزه جور کنی و کسته تمامش کسته سیلیکان بیسد بوده سیلیکان بیسد مطلب از خود خو یک مطلب چیزه داره مثلا شاید یک بلوک مردم کسی ایره قبول نکنه که همطور که ما نگفتم که مثلا ای آی ما ای مطلب صلاحیت داره که او کسته یوتیوب چینل از من مثلا جاری بیله حتی که بعد از مرگ از من کسته د بنیادم زی آواز د بنیادم زی شکل د بنیادم زی چیزه کسته د بنیاد امزی پریفرنسز د بنیاد انویتر انترست د بنیاد انتر تمام چیزایی کسته د بنیاد من قد دیتا که مطلب مودبل آنلاین کسته چیزانی بنیاد امزو کسته یک شخصیت جورنا بنیاد اون کسته جاریش میتونه لیکن بعض مردم گنا یار مو صرف میتونه زندگی او باشه که او کسته بیست کاربن باشه چرا که مثلا این التو منیز مو کسته صرف اینی که مثلا مو ریشنل بینگ باشه مو ایموشنز هم داره نه مثلا مردم هم که یار تا که تو ایموشنز تو زنده نماشی تا که تو پین فیل نکنی تو چیزا نماشی تا که تو امپاتی نباشه سیمپاتی نداشته باشی بس شما تصور کن که یگو روز مطلب بیرسه نه مثلا ما میخوام یکم بیولوژیک است اینچ که شمور پڑاو کن بخشش باشه دیگه نه مثلا سیلز انسان که انرژی رو که یوز منه د بنیاد جو که فیل منه گو چیز رو خب مثلا نروز دیگه فیلینگ از مون نروز د بنیاد نروز است پین رو که است فیل نه یا مثلا خوشی رو که او که محسوس منه یا ایموشن رو که است او که فیل منه ये एनर्जी के उधर वो किस तरह बुनियादी मिली वोल्टेज है ना مثلا د बुनियाद एक सेल्स के ورم एक्शन पोटेंशियल्स में مثلا न्यूरॉन्स است फायर में مثلا एक इलेक्ट्रिकल सिग्नल के است फायर में एक केमिकल सिग्नल के است फायर ने डिपेंड है बली ची टाइप साइनेप्स के است उनकी मेता ने के است बाशा دیگه تو مطابق که است انرژی از که است دمنه میلی ولتیج است یک ولتیج که است مثلا که است 1000 میلی ولتیج میشه میلی مطلب 1000 دیگه شما خبرن که مثلا که است دیگه شما اندازه دین که است منی چند صد مطلب از 100 کم ولتیج که است مثلا 50 60 میلی ولتیج که است گرفته تا کنیم تا چند صد که است مثلا ما که است اگزیکت نمبرش فعلا ذهن منی است لیکن منی میلی ولتیج از 100 لو که است
لو به نظر من 50-60 میلی ولتیج انترا که من ریستینگ است از وقت که فایر که من شاید در چند صد میلی ولتیج لیکن شما میتونید کنفرم کنید گوگل کنید دبلی که باعث میکنه اینجا تراست نکنید انفورمیشن از میکنه چرا که ما در روز میموری کم میزنم کم کنه انفورمیشن دیگه ما شاید تر داید شاید متمزمنی ازی که کم نمبر اسپیس متابال شنه شما میتونید گوگل کنید کنفرم کنید لیکن این قصد کنفرم است که دمانی میلی ولتیج دیگه نه مثلا این فون را که ما یوز میکنیم باتریش که استفاده 12 ولتیج است نه 12 چیز است دیگه تو اندازه دی که مثلا 12000 است یعنی مطلب چند هزار برابر پاورفول است یعنی یوزی انرژی که در او سیل استعمال مثلا سیلیکون بیست میموری که است که ما در او استعمال یعنی کیمرا که استعمال که در او استعمال کنیم دیگه که است چند هزار زیاد انرژی در کار در بریزی که است چیزا کن دیگه سیل امزو کدا چند هزار کم لیول انرژی در کار داره و شما اندازه دین که مثلا ما که درو تو اونم مطلب چی وایز ما درو ویدیو ریکارد ندیگه من یزی برین که است درو رایی که داره یست آوازار که ما درو گوش نمیستن پس پشت از ما پرنده یا دمری درخت تا که است درو پرنده درو میخانه سانگ در که است که ما درو که است گوش منم دیگه ما روز که مو میخوانی اینتراکشن که مونیام تا بینی از ما گوچه بوی چیز میسوس مونه یا فرم هر انگا انفورمیشن که مثلا که درو جو مونه برین از ما خود رو ذخیره نه دیگه اورم که است در بنیاد چی قضیه انرژی در بنیادی چند هزار برابر کمتر از انرژی که درو می کیمرر که ما درو شما گب میزنم از دیگه در انرژی کشن دیگه اندازه دین که اگر گو روز مو کامیاب شنی که مو بیتنی انفورمیشن میموری در منی کاربن منتقل کنیم در یک لایف کردن یک ایولوشن اینجا ورده منی بیلیونز اف ایرز که رسنده در زی استیج که رسنده دیگه شما تصور ده که اگر انسان گروز کریک کنه بیتنه کاربن بیست که کنه دیگه شما میتونی میموری خود منی خاک ذخیره کنه چرا که میموری که اگر تو کاربن بیست کردی استام که تا فرست چیزیش که در ذهن از ما ماستم در بنیاد بیولوژی که استام فرست کندیدیت که برای ایدئال که میتونه باشه و بکتریا هستن چرا که مثلا برای جان از ما نالستان برای سکین از ما کسته او قص سیل بکتریا است که چند برابر اوریجینال سیلی منی که منی جان از ما است از او زیاد بکتریا در منی جان از ما است دیگه تو اندازه ده که اگر فرم مثلا مو بیت نه گورز انفورمیشن را مثلا ما مایند خورا امی دیتا را متر که مثلا مایند ویدیو ریکارد نم دبلی سیلیکون منم مثلا دبلی از کیمرا نم تو اندازه ده اگر مو بیت نه گورز بکتریا می کار بیت نه بریزمو دیگه تو کو او زمان تکنولوژی توتالی چینج شد تو امی این تکنولوژی تو میتونی بوبشی آلریدی چرا که بکتریا عمل دبلی جان از ماست دیگه اگر مو بیت نور هک کنی بس امی یک مشت خاک که ما بگرون دمونیزی که است فول پرس بکتریا مثلا تیبل پرس بکتریا خاک خوب پرس بکتریا پس ما میتونم مایند خود کست زمانی خاک کست ذخیره کنم میموری خود کست تو میتونی زمانی خاک کست ذخیره کن و اون مردو نداره نه مثلا بکتریا خوبیش است که ما گفتم که مثلا نال برین تو سیلز کست ممره لیکن بکتریا دیوایت داره تو اون خاطر تو میتونی اگر مایند خود تو بیتنی گورت مو قابل ازش نکور بیتنی دبلی کاربن بیست ور ذخیره میتونه مثلا هورمون بیتونه دبلی بکتریا که است ذخیره کنیم مثلا یک کالونی بکتریا که است میتونه شخصیت از ما رپرزنت کنه پس تو نمومری دیگه که است پس تو مرگت نداره انسان که است او زمان که است بازو خوب بکتریا خوبش است که تو شاید بیتونه منیزو پینم بایری میتونه منیزو ایموشنز هم که است بایری میتونه منیش که است دیگه چیز هم که است منی چیزش بایری امیالم وقتی که اولادای ریزه که پیدا میشه در منی اسپیتال چرا خبره که اولادای ریزه که منی شکم مادر کسته او کسته قدم زو یدن کور مثلا یدن تاره یدن پیفه یدن شکم مادر کسته قدم زو کسته آتش است که زریزو خوراک ما یا خون ما وقتی که بچه پیدا میشه همون دور دازرگی ناف میگه دیگه هم د انگلیسی ور کسه کورد کسته میگه امبلیکال کورد ور میگه مثلا ناف شرکسته امبلیکال کورد ور میگه قیچینه از مو کسته میگه ور دفن نه لیکن اینج منی اسپیتال کار نه که مو خون چیره ام امبلیکال کورد قد خون چیره ور میگه کټ نه بزرگ کسته میگه فریز منه از خاطر چر فریز منه چر کی د منی زو استیم سیل است و شما خبرن که استیم سیل خاصیت داره که او کسته اینی تایپ سیلز کسته جوش نه از استیم سیل مطلب امبلیکال کورد چر کی بچه که پیدا میشه اگزکت سیم سیل که مطلب بچه داره تو میتونه اون سیل که است د بنیاد مزو که است بریزو بچه دل گرو کنی دل جوړ کنی برایش که صبح اگر دل زره در تو میتونه اور امو استیم سیل تو گرو کنی جگر جوړ کنی برایش استوغو جوړ کنی برایش چیم جوړ کنی برایش که است مثال میدم دیگه فر مثال اگر مو بیتونه که میموری خور کنی تو بیتونه صبح برین گرو کنی امزو استیم سیل هم بچه که پیدا میشه امبلیکال کورد هم ناف شر که تو مطلب کټ نه منیش قد خون چیر من استیم سیل خودم زو بچه است پس تو میتونی سیلز خود امزور که است برین گرو کنی من امزو که است میموریش بندخت پس تو یک انسانی نمومره دیگه
موز خاطر زی عمر ما تو گفتم که برین از مو صلاحیت زیر نداره که تقسیم شه نه سلش، لیکن اگر استیم سلز مو میتونه منی نیورون سلز تقسیم منی و یه هم صلاحیت پیدا کنه که مو مایند خوربلی زو بندخته پس مو ابن ممری برین زنده و اگر خاص طور پر اگر تو بتونی که برین رو تو بغیر باڈی زنده نگاه کنی پس یک انسان رو تو برای همیشه تو نگاه کنی چرا که برین رو تو زنده مندی خو اکسپریانس نه دیگه برای چیزش کسته. خب ما کسته اینجی میخوایم کسته چیزشنم دیگه مطلب یعنی یک کانسپت است ما میخوایم کسته برای زی چرکی این ایده را کسته اکسپند کنم میخوایم که نظریات از شما رو کسته شما رو پرسان کنم که آیا شما در نظر شما تصور مرگ یا فرمثال کسته زندگی بعد از مرگ قابل عمل است که اگر مور کسته بیسد اون کاربن ولی اگو اکسپکت شی که مطلب ما در اکسپلور نمونم شما میتونه گو سوال داشته باشین شما میتونه گو ایده داشته باشین ما خوشحال میشم شما کد از ما کسته شیر کنین دیگه ما کسته میخوایم می ایده کانسپت سلف پرسپشن را کانسپت مرگ را زندگی بعد از مرگ را قد ای آی را کسته یا کاربن بیسد میموری کسته امینار کسته میخوایم که دیگه هم کسته بشنم که دیگه چی سوچ منم چه یک فلسفیانه سوال است ما کسته مزید میخوایم اکسپلور کنم مثلا یک تیسیس خور کسته ما دمنیزی ویدیو کسته دازرگی خدمتشم کسته پیش کردم امیدم که است خوشم آماده باشه دیگه ما مثلا یک فلسفیانه سوالی دیگه هم است که تعالوش قد خواست ورکست ان شاء الله ما کسته دمنی نیکست ویدیو کسته قد شما شیر منم چی کسته تشکر شاوشم خوش است